درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که می‌بینید این برنامه هستین. در خدمتتون هستم با یک برنامه تحلیلی راجع به اینکه دونالد ترامپ میجنگه، صلح میکنه، کجا میجنگه، کجا صلح میکنه. برای اینکه این موضوع رو متوجه بشیم بعد اول بریم ببینیم که دونالد ترامپ اصلا چطور به این جایگاه رسید، چطور رسید به پست ریاست جمهوری آمریکا، قدرتمندترین کشور دنیا. به هر حال دونالد ترامپ یک تاجر و سرمایه‌گذار، بگم سازنده موفق بود در آمریکا، خیلی هم مشهور بود و اصلا هم سابقه سیاست و دخالت در سیاست و اینا نداشت، غیر از این که مثلا کمک کنه به سناتورها یا سیاسیونی که به هر حال اینجا پول جمع میکنن اینا، من اینکه به اونا کمک بکنم. معمولا کسانی هم که پولدار میشن این کارو میکنن و از این طریق به هر حال با سیاستمداران آشنا میشن، ولی خودش فعالیت سیاسی مشخصی نداشت و در ضمن از طرف دیگه به خاطر اینکه در سطح خیلی بالایی داشت ساختمون سازی میکرد، هتلداری میکرد، هتل سازی میکرد و هتلداری میکرد، خب با بانک ها هم سرکار داشت. یه جورایی میتونم بهتون بگم که با سیستم بانکی هم خیلی سرکله زد و کسی که با سیستم بانکی سرکار داشته باشه متوجه یه جور زرنگی‌های خاصی که بانک‌ها دارن میشه و به هر حال خب به هر حال ثروتمندان مختلف معمولا یه جوری کنار، هیچ وقت کسی جرئت نمیکنه بره به جنگ بانک‌ها برای اینکه خب خیلی قدرتمندن. ولی خب ترامپ در سال 2016 وارد انتخابات ریاست جمهوری شد و همه اولش مسخره میکردن، کسی توجه نمیکرد اصلا بهش، مثلا من خودم اصلا هیچ توجهی نداشتم بهش، تا اینکه اومد و به هر حال تمام رقبای حزبیشو کنار زده و بعدم در مناظره هایی که با هیلاری کلینتون داشت، میتونم بگم اولین بار بود که توجه من جلب شد، دیدم که خیلی قشنگ دست و پای اینا رو میبنده و به هر حال رئیس جمهور شدیم. اومد دور اول سال 2016، آخر 2016 انتخابات برگزار شد و ایشون در دوره دوم اوباما بود و همه فکر میکردن که هیلاری کلینتون رئیس جمهور بعدی، ولی خب دونالد ترامپ برد انتخابات ریاست جمهوری رو و رئیس جمهور شد. و از اون به بعد من یادم حتی چند روز قبل از انتخابات میت رامنی که یکی از به اصطلاح بزرگان، سناتور که دور قبلم رقیب اوباما بود و یکی از بزرگان جمهوری خواه بود و اومد یک سخنرانی بلند بالا، یه سخنرانی تقریبا 30 دقیقه 40 دقیقه ضد دونالد ترامپ کرد که مردم نرن به ترامپ رأی بدن، درست قبل از روز انتخابات تو سال 2016. ولی خب با این حال دونالد ترامپ رئیس جمهور شد. یعنی میخوام بگم همه جمهوری خواهان هم طرفدار دونالد ترامپ نبودن تو انتخابات حزبی که خیلی چون اونجا مناظره برگزار میشه، خیلی هم میتونم بگم که رقبای خودش رو حسابی به سختی شکست داد و اومد به عنوان منتخب حزب جمهوری خواه اومد بالا در عین ناباوری و بعدم که اومد هیلاری کلینتون شکست داد و رئیس جمهور شد. خلاصه دور اول که رئیس جمهور شد 2 بار ایشون رو سعی کردن که استیضاح کنن. یه بار به دلیل اینکه گفتن اونم روسا کمک کرده بودن که این دخالت شده در انتخابات. بار دوم هم گفتن که سر قضیه اوکراین بود اتفاقا و هر دو بار هم معلوم شد که دروغ بود، اصلا هیچ بیسی نداشت، این بی اساس بود این استیضاح‌ها و خلاصه تمام رسانه ها از صبح تا شب ضد ترامپ. من یادمه که من اصلا تعجب کرده بودم، یعنی اون موقع من هیچ وقت یادم نیستش که انقدر به یک رئیس جمهوری در آمریکا حمله بشه، از هر دو، مثلا از CNN که مثلا طرفدار دموکرات هاست حمله میشه، از فاکس نیوز هم بهش حمله میشد، یعنی از هر دو رسانه‌ای که یکیش مثلا جمهوری خواه یکیش دموکراته، از هر دو جناح داشتن بهش حمله میکردن. رسانه ها یعنی با زور تمام داشتن بهش حمله میکردن. برای همینم برگشت گفت اینا فیک نیوز هستن، یعنی اخبار ساختگی میدن، اخبار تقلبی در حقیقت میدن و واقعا همینطوره. یعنی مشکلاتی که مردم آمریکا دارن هیچ وقت در این رسانه ها انعکاس پیدا نمی‌کرد. یه سری مسائلی که بین سیاستمداران داره رد و بدل میشه اینجور چیزا انعکاس پیدا می‌کرد و دونالد ترامپ صحبتایی می‌کرد که اصلا
تفاوت داشت با رئیس جمهور قبلی و حتی سیاست مداران دیگه. یعنی موضوعاتی که دونالد ترامپ روش دست میذاشت هیچ کدوم از سناتورها و نماینده های مجلس یا رئیس جمهور قبلی رو به اونا نمیپرداختن. بعضی از موضوعاتشو میگم. و خلاصه میخوام یعنی بگم که دونالد ترامپ از چه مسیری اومد. خب انتخابات دور بعدش هم به نظر من توش تقلب شد. من فکر نمی کنم که جو بایدن 80 میلیون رأی آورده بود تو دور قبلی، ولی به هر حال خیلی هم اما اگر داشت. به هر حال دونالد ترامپ رو زدن کنار، هر جوری بود گذاشتنش کنار و بایدن رئیس جمهور شد. خب زمانی که دونالد ترامپ سال 2020 انتخابات رو باخت به بایدن، سال 2020 اگه نگاه بکنین هیچ جنگی تو دنیا نیست. یعنی نه تو خاورمیانه جنگی هست، نه توی اروپا جنگی هست. این تنش بین روسیه و اوکراین بود ولی جنگ نشده بود. یعنی در دوره اوباما حتی روسیه اومد این قسمتی از شبه جزیره کریمه رو هم گرفت و همه منتظر بودن که اون جنگ ادامه پیدا کنه، اما زمان ترامپ، اون 4 سال که ترامپ بود، جنگ نشد. 2016 تا 2020 چه اتفاقی نیفتاد. 2020 به محض اینکه دونالد ترامپ از قدرت رفت کنار، یه سال بعدش شروع شد. در اوکراین جنگ شد، خاورمیانه هم 2 مرتبه به هم. در ضمن آخوندها هم در اوج ضعف بودند در اواخر دونالد ترامپ و به هر حال افغانستان اونجوری شد، خاورمیانه به هم ریخت، اوکراین هم داستانش به هم ریخت و یه جنگایی شد دیگه. و الان حالا ترامپ 2 مرتبه برگشته، 1 ماه حدوداً رفته توی این میز بیز، این اتاق بیزی میگم بهش، اووال آفیس یا دفتر بیزی یا کاخ سفید رفته و اونجا در همین 1 ماه یک عالمه اتفاق افتاده که حالا خیلی گذرا و سریع با هم نگاه میکنیم روی اتفاقاتی که افتاده. یکی این که این Department of Government Efficiency یا دوج، همین سازمان بهینه‌سازی یا وزارت بهینه‌سازی دولت تأسیس شد در این دولت برای اولین بار و ایلان ماسک هم شد. و باز مرتبه ایلان ماسک هم یه آدم غیر سیاسی، آدمی که توی این مسیر سیاست مداران نبوده. دلیل اینکه روی این موضوع تاکید دارم برای اینکه یک مسیریه که فقط فاسد تحویل میده. یعنی هر کس از این در میاد تو بعد انقدر فساد بکنه تا مثلا برسه به صندلی سنا. معمولا اینجوریه، میتونم بگم 90% اینجوری میشه که کسی میرسه به اون صندلی یا میرسه حتی به صندلی. فساد که بکنین مثلا شما فرض کنید یه دونه نماینده مجلس، کانگرسمن یا کانگرسومن، بعد زیر یه قوانینی رو امضا بکنه تا اون چون 2 سال هم هست، 2 سال بعدی هم 2 مرتبه انتخاب بشه. اگه امضا نکنه زیر اون قانونا رو نمیشه و اون قانونها خیلیاش به نفع مردم نیست، حتی میتونم بگم به ضرر مردم بعضیش، ولی بعد امضا بکنه. خب این فساده به نظر من. حالا ممکنه تو جیب خودش هم پول نره، ولی همین که 2 مرتبه به کمپین انتخاباتیش کمک میکنه تا بره رو صندلی بشینه و حتما یه پولایی هم از این ورور گیرشون میاد. شما نگاه کنین اوباما میگن حدود 100 میلیون دلار، بیش از 100 میلیون دلار ثروتشه، در صورتی که حقوق رئیس جمهور سالی 400,000 دلار. اگه همه حقوقش هم جمع کرده باشه 8 سال بوده میشه 3 میلیون، بعد 4 میلیون دلار حد اکثر پول داشته باشه 3,200,000 دلار میشه. ولی چطور 100 میلیون دلار پول داره؟ این پول از کجا اومده؟ به خاطر زد و بند هاست، به خاطر همون فساده. و این خلاصه این یه سیستمی بود که میتونم بگم دونالد ترامپ یه سدی رو شکوند و اومد، مخصوصا دور دوم واقعا یک سدی رو شکوند. سدی که شکسته شد سد اول بود. 3 تا مرحله داره به نظر من. مرحله اول رسانه ها بودن، از سد رسانه ها گذشت. یعنی تو اون 4 سال که تمام رسانه ها با تمام توان و قوا حمله کردن به ترامپ و خیلی هم باور میکردن و بر اساس هم باورها رفتن به بایدن رأی دادن. خب دیدن که 4 سالی که بایدن اومد سر کار، هم قیمت ها بیشتر شد، تورم افزایش شده که وضع اقتصادی خراب شد، هم این که جنگ شد این برنامه نقاط مختلف 2 مرتبه، یعنی برگشت به اون مدار قبلی، و همین که 2 مرتبه جنگ های شروع شد و این شد که مردم فهمیدن که رسانه ها دروغ میگن. مردم آمریکا رو میگن و حتی مردم اروپا هم بعد از اینکه مثلا دور دوم دونالد ترامپ انتخاب شد، مردم اروپا متوجه شدن که این رسانه‌هایی که انقدر ضد ترامپ حرف می‌زدن، میگفتن این شانسی نداره برای بردن رئیس جمهوری، پس داشتن دروغ بهشون میگفتن، مخصوصا توی آلمان.
و این شد که به هر حال از صد رسانه ها رو شکوند و الان دیگه اصلا اثری نداره که مثلا فاکس نیوز چی میگه یا CNN چی میگه، کسی اصلا گوش نمیده به اینا، یا نیویورک تایمز چی مینویسه یا واشنگتن پست چی نوشته، اصلا کسی اهمیتی نداره براش. انقدری که مردم جو روگن رو نگاه میکنن یا تاکر کارلسون نگاه میکنن، هیچ کدوم از این رسانه ها رو نگاه نمیکنن. به هر حال بگذاریم، یعنی میخوام بگم صد اول این بود و بعد حالا رسیده مرحله دوم. قبل از این که به اینجا بره، یعنی اینو بخوایم ببینیم که این ساعت‌ها اصلا چجوری درست میشه، بعد بریم ببینیم که اینا اصلا چجوری این ساعت‌ها رو کی ساخته، چجوری درست میشه، کیا بودن واقعا داشتن با ترامپ میجنگیدن که رئیس جمهور نشه، که جلوی کارش رو بگیرن. ببینید در محله سری برنامه ساختم راجبه، یعنی سری مثل حالت همین لایف هایی بود که من راجبه بانک ها و تاریخچه بانک ها اینا برنامه گذاشتم. اگه خواستید میتونید برین پیدا کنید، توی همین کانال اپوزیت هست راجبه تاریخچه بانک ها. ببینید بانک ها بوده مثلا یه 200 سالی هستش که تقریبا کنترل تمام ثروت های آمریکا و اروپا رو که بیشتر ثروت دنیا باشه در اختیار گرفتن، ثروت تجاری که در دنیا داره میچرخه این پول ها یه جورایی اینا، و بعدم اومدن تمام صنایع رو به دست گرفتن. یعنی اینکه در این 120 سال گذشته که صنعتی شد به شدت، هم اروپا هم آمریکا و دنیا تقریبا صنعتی شد، بانک ها اومدن تونستن صنایع رو هم به خدمت بگیرن، به خدمت خودشون در بیارن. از صنایع تولید فولاد، صنایع مختلف، صنایع نفتی، همه اینها رو، و حتی مثلا خود راکفلر هایی که به اصطلاح یه جورایی بزرگترین پالایشگاه ها متعلق به اونا بود، اونا خودشون هم رفتن بانک تأسیس کردن، چون هیچ جا بیشتر از بانک سوددهی نداره، پول بازی سودش بیشتر از همه چیزه، و اونا اومدن بانک تأسیس کردن. در نتیجه تمام صنایع اصلی، صنایع مادر و مراکز پول که بانک ها باشن در اختیار این بانکداران هست. و این بانک ها متعلق به دولت ها نیستن، بانک ها متعلق به یه سری خانواده هستن. مثلا خانواده معروفش خانواده جی پی مورگن و خانواده راکفلر و خانواده راثشایلد و اینا رو اسمشو شنیدین، اینا هستن. و یه سری از خاندان‌های سلطنتی اروپایی هم باشون شریک شدن و اینها با هم دیگه شروع کردن تمام این ثروت و قدرت با هم رابطه دارن. همیشه رابطه داشتن، هنوزم دارن. همیشه مثلا قدیما 1000 سال پیش یه شاه یا مثلا کینگ های اروپایی، حاکمان، صاحب تمام ثروت کشور هم بودن، تمام زمین ها مال اونا بود، مالیات ها هم میرفت تو جیب اونا و اونا هم ارتش هم داشتن، قدرت هم مال اونا بود. بعد از اینکه دموکراسی اومد و قرار شد که با رأی مردم قدرت تقسیم بشه، این ثروت دلی در اختیار باز یه عده آدم خاص بود و اونها اومدن با پول تونستن سیاستمداران رو بخرن، همون کسانی که به اصطلاح با رأی مردم انتخاب میشن و خریداری کردن که اونها سیاست رو جوری پیش ببرن که این بانک ها و این صنایع متضرر نشن. به همین سادگی اول شروع شد، ولی بعد به یه جای رسید که سیاستمداران باید در خدمت این ثروتمندان، در خدمت این بانکدارها باشن که اونها همیشه سود ببرن، حتی جنگ را بندازن که اونها سود ببرن. و این اتفاق افتاد، هم جنگ جهانی اول هم جنگ جهانی دوم، و این یک روندی به وجود آورد که تا الان هم ادامه داره. و در ضمن اینا برای اینکه بتونن به هر حال مردمن، در نهایت مردم باید برن اسلحه بگیرن جلوی همدیگه رو بکشن، و برای اینکه مردم این کار رو بکنن و همراه بشن با این سیاست ها، باید بتونن افکار عمومی رو کنترل کنن. از چه راهی؟ از راه رسانه ها خب اول روزنامه ها بود، مجلات بود، بعد تلویزیون اومد و خلاصه رسانه های بزرگ. برای همینی که رسانه ها مثلا تمام دنیا، مثلا یه رسانه فرض کنید مثل CNN همه جا هم خبرنگار داره و دفتر داره، برای اینکه این کنترل افکار عمومی شوخی نیست. خیلی مهمه این موضوع که همه حرف رسانه ها یکی باشه، همه با هم میگن ترامپ آدم بدیه، وحشتناکه، یا اون یکی آدم خوبیه، یا هر موضوع دیگه ای.
و بعد در ضمن هالیوود رو هم به خدمت گرفتن، یعنی سرگرمی، اینترتینمنت و اخبار، اینها در اختیار همین شبکه است، در اختیار همین به اصطلاح خانواده هایی هستن که دارن این کار رو انجام میدن و از طریق واقعا این کاری که انجام میدن فسادآمیزه، یعنی تولید فساد میکنن، از طریق فساد پول در میارن، از طریق رشوه دادن، از طریق دروغ گفتن. در ماجرای کووید نمونهش رو دیدین دیگه، خیلی ها پول در میلیاردها دلار پول به جیب زدن از همین دروغی که تونستن به مردم بفروشن، از طریق رسانه‌ها، از طریق همین صنعت به اصطلاح فیلمسازی و کلا، و از طریق اون صنعت در ضمن تاریخ رو هم میتونن جابجا بکنن، فکت های دروغین درست بکنن، حقایق دروغین بسازن و بگن که اینجوری بوده. حالا نمیخوام مثال بزنم، یعنی میخوام بگم که یک شبکه‌ایه اون پشت. حالا ترامپ تو دور اول که اومد سعی کرد که درست کنه این سیستم و دید که نمیشه. این دفعه به نظر من یک رویکرد متفاوتی داره و رویکردش یه رویکرد خردمندانه‌تریه، یعنی رفتن به جنگ فاسدین. در همین یک ماه گذشته این حتما شنیدین اخباری که راجع به USAID بود که رفتن اونجا در آوردن دیدن که چقدر پولهای بی حساب کتاب داره خرج جایی میشه، خرج چیزایی میشه که هیچ ارزشی برای آمریکا و مردم آمریکا نداره، میلیاردها دلار داره پول اونجا خرج میشه. یکی از سرمایه‌گذاری‌های بزرگ باز دو مرتبه روی رسانه هاست و همین رسانه ها از طرف دولت دیگه دارن این پول میدن. قبلا همون بانکدارها، همون خانواده‌های ثروتمند یه جور دیگه این پولا رو میرسوندن از طریق مثلا ادورتایز ها، تبلیغاتی که به این تبلیغاتی که مال شرکت‌های خودشون بود و به این رسانه ها میدادن، بهشون پول میدادن. انقدر طمع کردن که دیگه رسما از بودجه های دولتی به اونا پول میرسونن. این مثلا یکی از چیزایی که معلوم شد توی این ماجرای فساد USAID، معلوم شد که دولت آمریکا به خبرگزاری رویترز که خبرگزاری خصوصی است مثلا 9 میلیون دلار پول پرداخت کرده، به خبرگزاری AP پول پرداخت میکنه، به خبرگزاری BBC داره پول پرداخت میکنه، پول پرداخت کرده و میکنه. و همینطور یه سری شبکه‌های کوچولو، یه سری سازمان‌های مثل NGO، یعنی اینا دولتی نیستن، غیر دولتی ان، غیر انتفاعی ان، به اونها هم کمک میشه. برای چی؟ برای اینکه همون خط رو جلو ببرن. ما دیگه حالا خودمون دیدیم که در موضوع ایران دیدیم که چطور این به اصطلاح، نمیخوام اسم ببرم هیچ کدومشون رو، ولی اخبارش میاد بیرون، افشاگری‌هایی داره میشه راجع به کسانی که فاند گرفتن و نگاه کنید چه خطی رو دارن جلو میبرن. همه مثلا فرض کنید یه نفر از ایران میاد بیرون، یک زندانی سیاسی از ایران میاد بیرون و یه دفعه تبدیل به یک ستاره میشه، در تمام این رسانه ها چرخونده میشه، نشونش میدن، باهاش مصاحبه میکنن، نظرشو میخوان و به مردم میگن که اینه، این مثلا آلترناتیو شما این آدمه. یا این فرض کنید مثلا ما یه وبلاگ نویسی داشتیم به نام ستاره بهشتی، ایشون تا وقتی که زنده بود هیچ کس نمیشناختش. وقتی که به قتل رسید توسط جمهوری اسلامی و اون موقع ما تازه فهمیدیم که بله یه وبلاگ نویسی بوده که داشته مثلا اخبار راجع به کودکان کار مینوشته، وبلاگ مینوشته. اینو گرفتن، انقدر شکنجه شدن تا متاسفانه زیر شکنجه جونش رو از دست داده، به قتل رسوندنش. ما تازه بعضی به قتل رسید شناختیمش. ولی مثلا یه وبلاگ نویس دیگه هم داشتیم که اصلا نمیدونم چی مینوشت، یه دفعه این آدم آوردن به عنوان وبلاگ نویسان دستگیرش کردن و تو همون رسانه‌های جمهوری اسلامی هم نشونش دادن و شناسوندنش. آقای امید معماریان ایشون وبلاگ نویس داده و بعد اومد بیرون و 2 مرتبه هم فاند بگیره، با این فاند بگیرا همکاری بکنه، با همون شبکه کار بکنه. یعنی میخوام بگم این مثاله، فقط این یک مثاله. در ضمن آقای امید معماریان هم هر وقت خواستن در این برنامه برشون بازه، میتونن بیان اینجا بشینیم با هم صحبت بکنیم، ما رو روشن کنیم، ببینیم داستان چی بود، چرا انقدر تبلیغ شده راجع به ایشون و ایشون رو، و بعدم یه دفعه میبینیم عکسش هم کنار آقای ظریف و کنار خانم نگار مرتضوی با هم دیگه میرن از با در مهمانی جواد ظریف تو نیویورک هم شرکت میکنن. اینم اپوزیسیونیه که اینجوری به وسیله این رسانه‌ها ساخته میشه. برگردیم به دونالد ترامپ و جنگ و صلح. خب جنگی که ترامپ داشته تا الان جنگ با این خانواده ها بوده به نظر من، و این جنگ رو از رسانه ها رو خب اون قسمت مرحله اولش رو برده و وارد مرحله دوم میشه. مرحله دوم کجاست؟ سیاستمدارانی که به وسیله همین
خانواده‌های ثروتمند تغذیه میشن برای اینکه اهداف اونها رو پیش ببرن و الان تو اون مرحله است. برای همینم این همه سر و صدا شد که مثلا خانم پنباندی به وزارت دادگستری آمریکا نرسه، یا کشپتال رئیس FBI نشه، یا رابرت کندی وزیر بهداشت نشه. چرا؟ چون اینا میخوان برن سراغ این فاسدها، میخوان برن سراغ سیاستمداران فاسد و مطمئنا این یک مسیریه که بعد از سیاستمداران فاسد میرسن به خانواده های فاسد، میرسن به خانواده های ثروتمندی که اینها رو هدایت میکردن و اینها هم یک رابطه از بالا به پایین داشته، یعنی اینکه اونها حکم میدادن به این سیاستمداران و این سیاستمداران فقط باید اجرا میکردن اینا، و اگر اجرا نمیکردن دیگه صندلی قدرت رو باید ترک میکردن میرفتن و بلکه حتی ممکن بود براشون 2 مرتبه یک پرونده‌های فسادشون هم رو بشه و بیفتن زندان. یعنی اینکه اون چیزی که ازت میخوایم رو باید انجام بدی، اگه انجام ندی روزگار سختی در انتظارته. برای همین سیاستمداران بیشتری به حرف اینها گوش کردن. کسی جرئت نمیکنه حتی در دنیای سیاست باهاشون سرشاخ بشه، جرئت نمیکرده بشه، تا اینکه الان از این مسیر، از مسیر قانونی یه سری قوانین هست و از طریق همون قوانین میخوان برن سراغ اونا. الان در مرحله، یعنی جنگ دونالد ترامپ با این آدم هست، با این خانواده‌های ثروتمند هست که الان در مرحله سیاستمداران هست. البته اون طرف قضیه اگه بریم میرسیم به ماجرای حالا جنگ هایی که به اصطلاح جنگ های واقعی هست و دیگه همون جنگی کلاسیک هست، با اسلحه دارن تیر میزنن به هم دیگه. یکیش در اوکراین، یکی هم مرکز یکی از این سلسله جنگ ها هم خاورمیانه است. اوکراین وسط بزرگترین کشور اروپایی هست بعد از روسیه و منطقه حائل بین روسیه و بقیه اروپا است. حالا خود روسیه هم در ضمن جزء اروپا است، اینو یادتون باشه. و در ضمن اروپا صاحب بزرگترین صنایع دنیا است، یعنی در کنار آمریکا 2 تا از قطب‌های صنعتی اصلی دنیا هستن. حالا الان چین هم البته اومده، ولی خب یک نیروی کار بسیار ورزیده و قدرتمندی داره اروپا و این یعنی ثروت. این نیروی کار، ثروت این نیروی کاره. ثروت اون سنگ ها و اون طلا و زمرد و اینا نیست. ثروت اینه، این نیروی کار ورزیده‌ای که میتونه مرسدس بنز بسازه، میتونه آودی بسازه، میتونه کارخونه ذوب فولاد و اینجور چیزا درست کنه، میتونه بهترین وسایل صنعتی رو بسازه، کارخونه ها رو بسازه. این نیرو ارزش داره، این نیرو قیمتیه و الان اونجا جنگ شده. حالا یعنی که بغل دست اینا، یعنی اینجا پول هست و حالا بغل دست اینا جنگ شده. جنگ هم همیشه از طرف بانک ها انجام میشه، بیشتر وقتا در حداقل 300 سال گذشته، برای اینکه جنگ ها کشورها رو بدهکار میکنن. کشورها باید برن از بانک ها پول بگیرن، چه برای خود جنگ چه بعداً برای بازسازی. این کاری بوده که کردن از قبل از جنگ جهانی اول. میتونم بهتون بگم از زمان ناپلئون تقریبا شروع شد این ماجرا و تا الان هم ادامه پیدا کرده. و خلاصه جنگ اوکراین زمانی که شروع شد، زمانی که ترامپ توی آفیس بود، توی دفتر، توی کاخ سفید بود، با اینکه تنش بود بین اوکراین و روسیه ولی جنگی صورت نگرفت. به محض اینکه ترامپ از دور رفت بیرون، اومدن زلنسکی، یک کمدیانی که یه دفعه تبدیل شد به رئیس جمهور اوکراین. اوکراین هم در ضمن از سال 1990 این کشور به وجود اومد. قبل از این همچین کشوری ما نداشتیم، یه روسیه بود یه اروپا بود. اوکراین بعد از فروپاشی شوروی سابق، کشور اوکراین از سال 1990-91 تشکیل شد و از اون روز تا الان هم روز خوش ندیده. همیشه تنش سیاسی داشته، همیشه مسئله داشته این کشور، برای اینکه این بانک ها دنبال این بودن که اینجا جنگ را بندازن. زمان همون 1990 زمانی که دیوار برلین خراب شد، قرار شد که ناتو که به اصطلاح یک پیمان نظامی بود بین کشورهای غربی اروپا در مقابل شوروی اون موقع، حالا که شوروی از بین رفته، قرار بود که دیگه ناتو بزرگتر نشه، تا همین آلمان که اومده تا همینجا بمونه. ولی
به این قولشون وفا نکردن آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها با هم دیگه، اروپای غربی رو میگم، و اومدن جلوتر. بعد رفتن سراغ مجارستان و لهستان، این دو تا کشور هم به ناتو اضافه کردن و حالا می‌خواستن بیان سراغ اوکراین و روسیه هم اخطار داد که اگر اوکراین بخواد جزء ناتو بشه ما زیر بار نمیریم، ما وارد جنگ میشیم. یعنی میدونستن که اینجوری جنگ را میفته، دقیقاً همشون میدونستن که اینجوری جنگ را میفته و اومدن این کارم کردن و جنگ هم را افتاد. حدود 400 میلیارد دلار از پولهای مردم آمریکا و مردم اروپا روانه اوکراین شد برای اینکه با روسیه بجنگه. یعنی اگر قبل از این جنگ این پول در اوکراین خرج میکردن، خیلی هم مردم هم اون کشور رو میتونستن بسازن، صنایعش رو میتونستن تقویت بکنن و هیچ وقت هم جنگ هم نمیشد. ولی اینی که این بعد جزء ناتو بشه، خلاصه جنگ را افتاد و این بالای 1 میلیون نفر کشته شدن اونجا از مردم اوکراین و مردم روسیه. در ضمن اخبار دیگه هم اومده که ترافیکینگ، یعنی تجارت فروش بچه‌هایی که مادر پدرشون تو جنگ از دست میدن، همه رو میبرن، حالا میفتن گیر باندهای مافیایی که دنبال سوء استفاده جنسی هست از این بچه‌ها و حتی فروش اعضای بدن. و این اخبارش داره میاد بیرون، این اخباری اومده بیرون، احتمالاً در ماهای آینده اخبار بیشتری میاد بیرون. در ضمن آقای زلنسکی هم جلوی برگزاری انتخابات رو گرفت از همون سال 2019 قبل از اینکه جنگ شروع بشه، به بهونه اینکه وضعیت بحرانی و اضطراری هست. و بعد هم جلوی انتخاباتی که گرفت، این 5 سال هم که انتخاباتی انجام نشد چون وضعیت اضطراری هست. و بعد هم جلوی حزب مخالفش رو هم گرفته، حزب مخالفش رو هم نمیدونم فعالیتش رو ممنوع کرده هم چیزی. و در ضمن رسانه هایی که خصوصی بودن رو هم یه جوری کنترلشون به دست گرفته، با چند تا قانون میگذرونن میتونن محدودشون بکنن و این هم یه جور سنسورشیپ میشه، یه جور سانسور میشه و اینها کارهایی که دیکتاتورها میکنن. به هر حال دلیل این که زلنسکی بعد تو قدرت میموند این بود که میخواستن این جنگ ادامه پیدا بکنه. به هر حال این ترامپ که اومد گفتش که نه، ما بعد در اوکراین انتخابات برگزار بشه و یه جورایی زلنسکی رو دارن دور میزنن و برای اینکه به صلح برسن. و در ضمن اون زمین هایی هم که روسیه تا الان گرفته حالا میشه این منطقه حائل بینشونه و یه جوری خلاصه این معامله ای میکنن اونجا برای اینکه جنگ تموم بشه. یعنی ترامپ گفتش که من دنبال صلحم و این میخوام بگم که این جنگ و صلحی که من عنوان این برنامه گذاشتم، جنگ اونجا بود که براتون توضیح دادم از اول برنامه، صلح هم اینجاست. این جنگ های که برای حواس پرتی درست شده، برای اینکه خبرسازی بشه، مردم حواسشون به این اخبار بشه و بترسن و کنار بیان با این سیاستمداران فاسدشون که حالا این جنگ سراغ خودشون نیاد. این جنگ ها باید تموم بشه، باید صلح بشه. و خاورمیانه هم خب مرکز جنگ های خاورمیانه حکومت جمهوری اسلامی که در ایران هست و این حکومت هم توسط همون سیاستمداران فاسد سر کار گذاشته شده در ایران، توسط همون ابزارها، توسط همون CIA زمان کارتر و بعدش البته تقویت شده، همینجوری مونده، مواظبت کردن از جمهوری اسلامی تا امروز. حالا الان می اومدن میگن که نه، جمهوری اسلامی باید بره و به نظر من این کارم میکنن. حالا اینکه چطور این اتفاق میفته من بعید میدونم به صورت جنگ باشه. فکر میکنم که با همین فشارهای اقتصادی و البته فشارهای اجتماعی، یعنی از نظر افکار عمومی، مردم ایران که آماده است، همه متنفرن از جمهوری اسلامی و به نظر من جمهوری اسلامی وقتش تموم شده. مهمتر از همه اینه که این فساد داخل آمریکا، یعنی پیروزی دونالد ترامپ در جنگ داخل آمریکا، جنگی که با این ثروتمندان حاکم داره، اگه بتونه این جنگ، زمانی که این جنگ رو ببره، جمهوری اسلامی هم از بین رفته. چون یکی از ثروت‌های این ثروتمندان، یکی از ثروت‌هاشونه واقعا. جمهوری اسلامی مثل یک مغازه چارنبشه، یعنی
از همه جوره ازش پول در میارن. هم نفت و منابع ایران رو مجانی میبرن، فقط نفت نیست البته، اون خاک سرخ جزیره هرمز که دارن میبرن و بسیار از معادن دیگه‌ای که دارن خالی میکنن و ما اصلا خبر نداریم ازش. نفت و گاز رو که دارن میبرن، ما نمیدونیم دقیقاً چقدر میبرن. حالا آمار اعلام میکنن 2 میلیون 3 میلیون بشکه، ولی واقعا نمیدونیم که چقدر، شاید خیلی بیشتر از این رقم ها باشه. به هر حال اونی که دارن میبرن. از یه طرف لوله خورخوره منطقه، بقیه کشورهای ثروتمند خاورمیانه که صاحب این منابع نفتی هستن، مثل عربستان، مثل کشورهای حاشیه خلیج فارس، مجبورن برن سلاح بخرن از ترس جمهوری اسلامی و بقیه اون منطقه. تمام شما نگاه کنید تو کل این منطقه خاورمیانه که این همه ثروت توش خوابیده، چند تا شهر سالم هست، فقط یه چند تا شهر توی جنوب خلیج فارس هست که همین دبی و شارجه و اینا باشن، یا کویت و تو قطر و اینا، و چند تا شهر، یعنی جمعا شاید 10-15 تا شهر سالم هست توی کل این خاورمیانه. بقیه‌اش هم ایران خودمون رو نگاه کنید چه وضعی داره. عراق که ویرانه، سوریه ویرانه، لبنان همین جوری. یعنی همه این منطقه‌ای که باید یکی از ثروتمندترین منطقه‌های دنیا باشه، به قشنگترین شهرهای دنیا باید اینجا باشه، ولی الان همشون ویرانه هستن و مردمش هم که می‌بینید در چه وضعی، همه پناهنده و فرار به اروپا و این طرف اون طرف. این وضعیت مردمه که صاحب این ثروت‌ها هستن، ولی از طریق این سیستمی که از اول برام توضیح دادم براتون، این وضعیت به وجود اومده. و برقراری صلح یعنی که وضع این مردم بهتر خواهد شد. و من فکر میکنم که ترامپ با روی کردی که داره صلح برقرار میکنه، چون در راستای اون جنگی که اونجا داره، یعنی برای اینکه بتونه تو اون جنگ دست بالاتری داشته باشه، باید اینجا صلح برقرار بکنه که این حواس پرتی از بین بره، تمام توجه اونجا باشه و در ضمن اون آدمای فاسد دارن از این وضعیت هرج و مرج و این جنگ ها سود در میارن. بنابراین باید این جنگ ها از بین بره تا اونها بیشتر ضعیف بشن. این از این قسمت. پس بنابراین جنگ دونالد ترامپ با این خانواده ثروتمند، صلحش هم تمام این منطقه، این چه در اروپا چه در خاورمیانه، باید صلح برقرار بشه، صلح واقعی، یعنی صلح مال مردمه. و این ویکتور اوربان تو مصاحبه که با تاکر کارلسون داشت گفتش که رئیس جمهور قوی صلح درست میکنه، رئیس جمهور ضعیف جنگ درست میکنه. خب تقریبا همین اتفاق داره میفته. و اما در مورد ایران، این یه تیکه آخر برنامه رو گذاشتم برای اینکه ما تو ایران، ما که ایرانی هستیم چی کار کنیم. ما که ایرانی هستیم، اگر دلمون برای ایران میتپه، اگر واقعا دوست داریم که ایرانمون رو با شکوه و قدرتمند ببینیم، اول باید بریم ایرانی بشیم. اینی که شما فارسی حرف میزنید و در ایران به دنیا آمدین، شما رو ایرانی نمیکنه. شما باید بریم با فرهنگ و تاریخ ایران آشنا بشین. برای آشنایی با فرهنگ ایران، برنامه‌های هومر آبرامیان که با خود من اجرا کرده، هم خدایی‌نامه ها، شاهنامه و اون آیین مهر و اینا رو توضیح، چند تا مجموعه است. اینا خیلی منابع خوبیه برای اینکه فرهنگ ایران رو بشناسین. و یه استاد بزرگی هم هست به نام آقای دکتر علیرضا قیامتی، اگر نمیشناسین و برنامه‌اشون ندیدین، حتما برین تو یوتیوب سرچ کنین، ایشون رو پیدا بکنین و برنامه‌های ایشون رو هم ببینید که ایشون شما رو با فرهنگ ایران آشنا میکنه. خیلی هم زبان ساده‌ای داره، بدون اینکه سیاسی بشه، فقط شما رو با فرهنگ ایران آشنا میکنه. من توصیه میکنم که اگر میخواین ایرانی بشین، برین این برنامه رو ببینید، مجانی هم هست. روزی نیم ساعت وقت بذارین این برنامه، یکی از برنامه‌هاشو ببینین حداقل، یا برنامه هومر رو ببینین. اینا بزرگانی هستن که زحمت کشیدن این فرهنگ رو شناختن و دارن منتقل میکنن. شما فقط تنها کاری که باید بکنید که برین بشین ببینین اینو، برین گوش بدین، آشنا بشین، خودتون رو آموزش بدین، با این فرهنگ آشنا بشین. و یکی این و یکی هم این که گستره دوستان خودتون رو بزرگ بکنین. دوستان، فامیل، همکاران، هر چقدر بیشتر میتونین دوست داشته باشین که اون روز موعود، اون روزی که قراره همه بیایم توی خیابون، سرازیر بشیم به طرف بیت ضحاک. اینا رو قبلا
با کارشناسان نظامی تو همینجا ما توضیح دادیم که چرا و چگونه میشه جمهوری اسلامی رو سرنگون کرد. نیروهای نظامی ایران هم گوش به زنگ این هستن، منتظرن که این اتفاق بیفته. همه منتظرن الان که این حرکت از یه جای شروع بشه. نیروهای نظامی ایران دیدن وضعیت سوریه رو، دیدن که بشار اسد چطور سقوط کرد و فرار کرد رفت. بنابراین این که بخوایم بیستین اسلحه دستشون بگیرن و جلوی مردم خودشون بیستن این کار ابلهانه‌ایه. میدونن اینو، هیچ کس هم حاضر نیست همچین کاری بکنه. فقط منتظر اون روزی هستن که ببینن که مردم اومدن توی خیابون. و شما برای اینکه ما برسیم به اون روز نزدیکتر بشیم 2 تا کار باید بکنی. یکی باید ایران رو بشناسی، 2 گستری دوستاتو بیشتر کن. و اون روزی که قرار شد سیل جمعیت را بیفته به طرف بیت ضحاک تنها نیایی، 5 نفر دیگه 10 نفر دیگه رو همراه خودت بیاری. و امیدوارم که این برنامه رو مفید یافته باشین. اگر مفید یافتین در اشتراک گذارین با دیگر دوستان کوتاهی نکنین. با امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.